کارم بهاره خدابنده از غرب لندن در مقابل یکی از پمپ بنزین های شهر با ما همراه هست. بهاره، پمپ بنزینی که الان روبروش هستی اگه یادم باشه صبح خیلی شلوغ بود، بعد از اون یه چند ساعتی تعطیل شد، الان به نظر میسی یه خورده حالا خلوته. چه خبر هست بهاره؟ کامیار، شاید از چشم تو به نظر بیاد که اینجا باز کرده باز دوباره، اما متاسفانه پمپ بنزین هنوز بسته است با وجود اینکه علامت های متعدد گذاشتن دور پمپ بنزین که الان سوخت نداریم در حال حاضر. میتونی احتمالاً ببینی پشت سر من که جلوی پمپ ها رو بستن که اجازه ندن که مردم بتونن حتی بردارن این شلنگ ها رو و امتحان بکنن، ولی با این وجود همینجوری الان پشت سر منم میبینیم ماشین ها هستن که میان توش چرخ میزنن، گهگداری توش پارک میکنن، سعی میکنن داخل برن سوال کنن از اینها. حتی از ما این که اینجا خبرنگار هستیم با میستن و میپرسن که چه اتفاقی میفته، بالاخره ما کی میتونیم بنزین دریافت بکنیم، و این نشون دهنده اینه که چقدر اطلاعات کم در اختیار مردم قرار گرفته. منتها این پمپ بنزین خاص رو ما میتونیم به عنوان یک نمونه بگیریم برای اتفاقی که در بریتانیا در چند روز گذشته افتاده، به این علت که همونطور که خودت هم گفتی دیروز که ما اینجا بودیم شاهد این بودیم که یک کامیون باربری سوخت اینجا اومد پارک کرد و به این پمپ بنزین سوخت رسوند، ولی کمتر از 24 ساعت بعد من چند ساعت قبل که اینجا اومدم دیدم که باز دوباره این علامت های اینکه سوخت نداریم رو گذاشتن و بنزین رو در واقع تموم شده در ظرف کمتر از 24 ساعت. من داخل رفتم با کارکنانشون صحبت کردم، گفتن به طور معمول توی هفته تا ماکسیمم 3 بار سوخت لازم دارن دریافت بکنن برای فروش معمولی که دارن، منتها الان در این مرحله مجبور هستن که روزی یک بار یا دو روزی یک بار ناچار هستن که زنگ بزنن و دوباره بیان. الان پشت سر من دوباره داری میبینی که ماشین ها وارد میشن. یک نکته هم اینجاست که اینها خب بیشترشون از سر نگرانی اینجا هستن، دارن سعی میکنن به خاطر اینکه فکر میکنن بنزین کم هست، سوخت کم هست، دارن سعی میکنن باک های خودشون رو پر کنن. خبرهای منتشر شده از درگیری هایی که حتی در بعضی از پمپ بنزین ها پیش اومده، از اینکه اینها سعی میکنن با گالون های نفتی در واقع اونها رو پر بکنن که بتونن بنزین رو ذخیره بکنن. درگیری های پیش اومده بین مردم و حتی کارکنان پمپ بنزین‌های مختلف که سعی می‌کردن جلوشو بگیرن. و دلیل این نگرانی این هست که خبری منتشر شده در چند وقت گذشته که بریتانیا مثل خیلی از کشورهای اروپایی دیگه در این زمستون پیش رو احتمالاً با کمبود سوخت مواجه خواهد بود. منتها خب اینطوری که دولت میگه این کمبود سوخت اصلاً غیر قابل کنترل نیست و انتظارش رو دارن و برنامه‌اش رو دارن سعی می‌کنن جلوش رو بگیرن، برای همین دلیلی نداره که الان مردم با این نگرانی بخوان اینجا اینطوری صف بکشن و ناراحت باشن. خب بهاره، دقیقاً خودت یه اشاره کردی، دولت تأکید داره که سوخت به اندازه کافی داره اما نمیتونه منتقلش بکنه. الان بحث ورود ارتش مطرح، راننده‌های ارتش برای جابجایی سوخت، اما به همین سادگی هم که میگیم نیست، پیچیدگی‌های خیلی زیادی داره. برای ما توضیح بده که چرا ورود ارتش اینقدر مشکله. ببین کام، یه دو تا مورد هست که دارن بهش فکر میکنن که ارتش رو واردش بکنن. صبح خبرهایی منتشر شد از اینکه حتی دارن نیروهای ارتش رو دارن آموزش میدن که اینها به عنوان راننده کامیون‌های باربری بیارن سوخت برسونن، که همون موقع هم خیلی ها به خصوص اتحادیه راننده‌های کامیون میگفتن که خب فقط این آموزش رانندگی که کافی نیست، این کار خیلی پیچیدگی‌های زیادی داره و مهارت‌های خاصی میخواد، که دولت یه ذره دیرتر اعلام کرد که فعلا قصد ندارن از نیروهای ارتش به عنوان راننده یک کامیون استفاده کنن. منتها خب یه بخش دیگه مسئله مشکل اینه که به خاطر بیماری کووید 19، به خاطر همه‌گیری توی این مدت این راننده ها باید تست های خاصی میدادن که بتونن از این کشور به اون کشور برن و بیان، که این تست ها روندش به شدت کند اتفاق افتاده و حالا دولت داره سعی میکنه که از نیروهای ارتش استفاده بکنه برای اینکه بتونه در واقع این روند تست گرفتن رو تسریع‌تر بکنه. دولت اینطوری که گفته به خاطر اینکه باز دوباره سر مسئله 14,000 راننده کامیون از این کشور خارج شدن، داره سعی میکنه که وعده ویزا میده 5,000 راننده دیگر رو میخواد وارد کشور بکنه که از اروپا در واقع درخواست بکنه که به کمکشون بیان، ولی هنوز معلوم نیست که اون هم تا چه حد بتونه نتیجه بده.